با سلام، توی این ویدیو تصمیم داریم تعویض رم دستگاه ایسوس P2520L رو آموزش بدیم. برای این کار دستگاه باید خاموش باشه و باتری رو از دستگاه خارج کنیم. در صورتی که باتری رو دستگاه باشه، برق داخل مادربرد وجود داره و ممکنه به دستگاهمون آسیب برسه. خب برای این کار من دستگاه رو برمیگردونم و باتری رو از دستگاه خارج میکنم به این صورت و شروع میکنم به باز کردن پیچ‌های قاب کف دستگاه. در هنگام باز کردن پیچ‌ها به اونا دقت کنید، چون پیچ کوتاه و بلند زیاد داره و موقع بستن دستگاه اگه اشتباه ببندیم ممکنه قاب سی رو سوراخ کنه. رم این مدل دستگاه رم DDR3 PC3L هستش که در پایین این ویدیو نحوه خرید این کالا رو توضیح دادیم. خب بعد باز کردن پیچ‌ها با استفاده از ابزار شروع میکنم به باز کردن قاب دی دستگاه. در هنگام باز کردن قاب فشار بیش از حد نیارید، چون ممکنه که قابمون بشکنه. به این صورت. خب بعد باز کردن قاب دی دستگاهمون رم در این قسمت قرار داره که با فشار دست ابتدا زبونای اون رو آزاد میکنم و رم رو از دستگاه خارج میکنم و برای جا زدن دوباره رم اونو داخل شیار قرار میدم و اونو به سمت پایین فشار میدم. من میتونم رم جدیدم رو جایگزین کنم. حالا برای آشنایی با نحوه خرید این کالا به ادامه ویدیومون توجه کنید. برای خرید این کالا میتونید به آدرس www.iranfso.com مراجعه کنید و یا عبارت کامپیوتر افق رو به صورت فارسی در مرورگرتون جستجو کنید و این کالا رو خریداری کنید.